مسافر سیاحت چند روزه افغانستان اکتبر 1933 میلادی. نادری افغان شهید درویش خو، رحمتی حق بر روانی پاکی او. کار ملت محکم از تدبیر او، حافظی دینی مبین شمشیر او. چون ابوذر خود گدازن در نماز، ضربتش هنگامی کین خارا گداز. عهد صدیق از جمالش تازه شد، عهد فاروق از جلالش تازه شد. از غمی دین در دلش چون لاله داغ، در شبی خاور وجودی او چراغ. در نگاهش مستی ارباب ذوق، جوهری جانش سراپا جذب شوق. خسروی شمشیر و درویشی نگه، هر دو گوهر از محیطی لا اله. فقر و شاهی وارداتی مصطفاست، این تجلی های ذاتی مصطفاست. این دو قوت از وجودی مؤمن است، این قیام و آن سجودی مؤمن است. فقر سوز و درد و داغ و آرزوست، فقر را در خون تپیدن آبروست. فقر نادر آخیراً در خون تپید، آفرین بر فقر آن مردی شهید. ای صبا ای رهنوردی تیزگام، در طوافی مرقدش نرمک خیرام. شاه در خواب از تو پا آهسته نه، اون چرا آهسته تر بیکشا گیره. از حضوری او مرا فرمان رسید، آن که جانی تازه در خاکم دمید. سوختم از گرمی آوازی تو، ای خوشان قومی که داند رازی تو. از غمی تو ملتی ما آشناست، می شناسم این نواها از کجاست. ای به آغوشی صحابی ما چو برق، روشن و تابنده از نوری تو شرق. یک زمان در کوهساری ما درخش، عشق را باز آن تبو تابه ببخش. تا کجا در بنده ها باشی اسیر، تو کلیمی راه سینای بگیر. تی نمودم باغ و راغ و دشت و در، چون صبا بگذشتم از کوه و کمر.
مردانی حق بیگانه نیست، در دلی او 100,000 افسانه است. جاده کم دیدم از او پیچیده تر، یا و گردد در خم و پیچش نظر. سبزه در دامان کوهسارش مجوی، از ضمیرش بر نیاید رنگ و بوی. سرزمین کبک او شاهین مزاج، آهوی او گیرد از شیران خیراج. در فضایش جره بازان تیز چنگ، لرزه بر تن از نیه بیشان پلنگ. لیکن از به مرکزی آشفته روز، به نظام و ناتمام و نیم سوز. فر بازان نیست در پروازشان، از تزروان پست تر پروازشان. آه قوم بی تبو تابی حیات، آه قوم بی تبو تابی حیات. روزگارش به نصیب از واردات، آن یک اندر سجود این در قیام. کاربارش چون صلاتی به امام، ریز ریز از سنگی او مینای او. آه از امروزی به فردای او، ریز ریز از سنگی او مینای او. آه از امروزی به فردای او.